کامپیوترها برخلاف کنسول ها داره یک سیستم عامل چند منظوره هستن که همون ویندوز میشه یا حالا مک. چندین کار رو میتونن با همدیگه انجام بدن و همین خودش باعث میشه که وقتی شما بازی میکنید تمام منابع سیستم عامل ویندوز به بازی اختصاص داده نشه. برای همین خیلی‌ها میگن که کنسول توی بعضی از بازی‌ها عملکرد بهتری داره. من توی این ویدیو اومدم بهتون بگم که این عملکرد رو توی سیستم عاملتون یعنی ویندوز بهتر و بهترش بکنید. پس من رو همراهی کنید. سلام بچه، چطورید؟ احوالتون؟ من سامان هستم. اینجا چنل ساوه. من توی پیجم کلی آموزش‌های خفن در مورد اپتیمایز کردن اینترنت و افزایش FPS توی بازی‌ها میذارم. حتما اگه دوست داشتی من رو ساب بکن، کاری برای تو نداره، یه 2 دقیقه زارت میزنی ساب میشه. و اینکه حتما این ویدیو رو لایک کن. قراره توی این ویدیو من بهتون 5 تا اپلیکیشن خیلی خیلی مهم معرفی بکنم، هم نحوه استفاده ازشون، هم کاری که قراره برای شما بکنن و باعث بشه که شما خیلی بهتر توی بازی ها روی پیسی تون پلی بدید و بتونید نسبت به رقباتون یه قدم جلوتر باشه. خب بچه، نرم افزار اول تایم رزولوشن هستش. یه نرم افزار خیلی محبوب بین گیمرهای حرفه‌ای که باهاش زمان پاسخدهی سیستم رو کاهش میدن و اینپوت لگتون به شدت کاهش پیدا میکنه. شاید الان بپرسید که اینپوت لگ چیه؟ بچه ببینید، وقتی که شما دارید با سیستم بازی میکنید و پلی میدید، زمانی که شما موس کلیک میکنید روی موس یا موس رو میچرخونید یا روی کیبوردتون دکمه ها رو میزنید، یه زمانی طول میکشه تا این پردازش بشه. این نرم افزار سعی میکنه تمرکز بیشتر سیستمتون رو روی بازی و دکمه های موس و کیبوردتون بذاره و در مجموع باعث بشه که شما زمان تأخیر پردازش کمتری رو تو بازی ها تجربه بکنید. هم میتونید از سایت نتش با دامین .net یا .com دانلودش بکنید، هیچ فرقی نداره، جفتش یه کار رو انجام میده. یه نرم افزار خیلی سبکه. بذارید ببینم کجا میشه دانلودش کنید. اینجا دانلودش کنید. قبل از اینکه نرم افزار رو باز بکنید، اولا بگم هر وقت خواستید برید تو گیم، قبل از اینکه گیم رو باز بکنید نرم افزار رو رام بکنید، ولی قبلش کلیک راست بکنید. چه ویندوز 10 داشتید 11 فرقی نمیکنه، پراپرتیز و به کامپیبلیتی بیاید، این گزینه رو تیک بزنید و بذارید رو وستا بمونه، بعد اپلای اوکی و رانش کنید. ببینید البته سعی کنید حالا ران از ادمنستریتورش کنید. و اینجا ببینید بچه ها، تایم رزولوشن من کورین رزولوشنم روی 1 میلی سکند هستش، ماکسیموم میذارم میشه روی 500. بیشتر روی مانیتور و دستگاه های خروجی ورودی تاثیر داره، مثل کیبورد و موس و مانیتور و همینطور هدفون که یه ذره اینپوت لگش رو البته کم میکنه و مخصوصا برای مانیتور خیلی میتونه تاثیرگذار باشه. این نرم افزار حتما ازش استفاده بکنید. خیلی از بچه‌ها به من پیام میدن، میگن آقا ما مثلا پینگمون هم خوبه ولی احساس میکنیم یه ذره سیستم دیلی داره، یعنی ما دیرتر انگار پلیر مقابلمون رو میبینیم. این نرم افزار میتونه خیلی کمکتون بکنه. نرم افزار بعدی بچه‌ها نرم افزاری هستش که شما خیلی بهش نیاز دارید. اول من یه چیزی بگم، هر سیستمی بچه‌ها بعد از 6 ماه 7 ماه نیاز داره که ویندوزش تعویض بشه یا به هر حال یه بکاپی ازش گرفته بشه و دوباره ویندوز روش زده بشه. دلیل هم داره. دلیلش اینه که به هر حال بعد از مدت زیادی که ویندوز روی هارد میمونه، باعث میشه کم کم عملکرد خودش رو از دست بده و سنگین بشه. برای همین توصیه‌ام اینه که حتما هر 6 ماه 7 ماه یه بار یه دستی به نرم افزارها و ویندوزتون بکشید. و این نرم افزار چی کار میکنه؟ بچه ببینید، وقتی شما درایور انویدیا یا AMD تون رو آپدیت میکنید، هی آپدیت میده، شما آپدیتش میکنید، ورژن جدید میده، دوباره نصب میکنید، این آروم آروم باعث میشه یه اختلال سیستمی توی فایل های اون درایور به وجود بیاره. یعنی کشاش میمونه، بعضی وقتا باعث میشه اون درایور عملکرد خودش رو به خوبی انجام نده، چون که هی آپدیت روی آپدیت میاد دیگه. این خودش باعث سنگین شدن و تا حدودی فایل های اضافی که میمونه باعث کاهش عملکرد میشه. از این سایت دانلودش بکنید. نسخه EU و USش هیچ فرقی نمیکنه و
بعدش اینجا وقتی میزنید خودش دانلودشون میاره و یه مگه هست پوشه دانلودتون بیاید از زیپ درش بیارید و خب بچه اینجا به پوشه ها نرید، دقیقا همین رو ران از ادمنستریتور کنید. اگه یادتون رفت این چیکار میکنه بذارید اکسترکتش بکنیم اول. خب اکسترکت شد و نرم افزار رو اینجا بازش بکنید، ران از ادمنستریتور بازش بکنید بهتره. ببینید الان میگه ورژن جدیدش اومده، میتونید از وبسایت دانلود کنید. الان ما کنسل میذاریم، نمیدونم چجوری ورژن جدید اومد همین 2 دقیقه. میتونید توی این نرم افزار وقتی درایور جدیدتون آپدیت میده، حالا مال انویدیا باشه چه AMD باشه، اینجا کامل پاکش بکنید و بعد اون درایور جدید رو نصب بکنید از سایت خود کارت گرافیکتون، حالا اگر انویدیا از انویدیا وگرنه AMD دانلودش بکنید. چرا میگم با این اولیه بار پاکش بکنید؟ فقط با این نرم افزار کامل بچا درایورتون از هارد پاک میشه و از کرنل سیستمتون خارج میشه. اگر AMD بودید AMD، اگر انویدیا بودید انویدیا، البته این رو روی جی پی یو بذارید حتما، و اگر از کارتای اینتل استفاده میکنید اینتل بذارید. حالا مال من AMD. اینجا کلین اند ریست رو میذارید دیگه، دست به هیچ نمیذارید تا کامل درایورتون رو پاک بکنید. بارم ویندوزتون ریستارت خواهد شد، از اول پاکش بکنید و بعد درایور جدید رو نصب بکنید. خب بچه یکی دیگه از این نرم افزارها ISLC هستش، اینتلیجنس استندبای لیست کلینره، که به شما کمک میکنه رم شما همیشه خالی باشه و اضافاتی که توی رم میمونه، توی حافظه رمتون میمونه رو برای شما پاک میکنه. توی به گوگل اگه بزنید ISLC، سایت وگنر سافت هستش که این نرم افزار رو داره و اینجا میتونید دانلودش بکنید. دانلودش کاری نداره، حتما از پوشه اکسترکتش کنید. اینجا این نرم افزاره هست و بازش کنید و این رو ران از ادمنستریتور بازش بکنید. من فکر کنم بازش کردم قبلا. خب این نرم افزار یه تنظیمات مخصوص نسبت به هر سیستم متفاوته که باید حواستون باشه درست انجامش بدید و یعنی لگتون بیشتر میشه. پس حواستون باشه این رو درست تنظیم بکنید. یکی از نکات مهم اینه این تنظیماتی که من الان گذاشتم، مخصوصا این delist size is at least و پایینیش، این دوتا رو برای رم 64 گیگ گذاشتم. برای رمای دیگه هم روی صفحه براتون می نویسم که مقدارش رو چقدر بذارید. این سه تا تیکی که اینجا هست، این تیک اول رو بزنید حتما و این دوتا تیک رو نمیخواد بزنید و حتما قبل از اینکه وارد گیم بشید نرم افزار رو باز بکنید، بعدش ببندید حتما نرم افزار رو. یکی دیگه از نکات مهمش این وانتد تایم رزولوشن هستش که بچه‌ها کار اصلی رو انجام میده. توی حالت عادی باید روی 1 میلی ثانیه باشه، ولی بچه‌ای که گیم‌های سنگین مثل وارزون که هم FPS میخوان هم سنگین گرافیک بالایی داره، چه میدونم CS:GO والوران میزنن که ذره سبک‌ترم هستن، اگه سیستم خیلی قوی دارن، CPU های نسل 12 و کورای 5 به بالا دارن، میتونن این رو روی 5 میلی ثانیه بذارن. بچه‌هایی که سیستماشون یه ذره قدیمی تره، روی همون 1 میلی ثانیه هم باشه اوکیه، ولی خب تست کنن روی 0.5 میلی ثانیه هم بذارن ببینید چه جوریه. اگه دیدید لگمنگ میندازه برش گردونید به 1 میلی ثانیه، ولی اگه دیدید داره روون کار میکنه روی همون بذارید بمونه. بچه‌ها این مقدار تایمریه که سیستم رو چک میکنه و رمش رو دوباره خالی میکنه اگه پر شده باشه. خب بچه‌ها دو تا گزینه پایین داریم، یکیش اینه یکیش اینه. اگر نمیدونی سی پی یو تون با چه به هر حال وانتد تایم رزولوشنی بهتر کار میکنه و نمیخواید ریسک بکنید، به جای اینکه این رو تغییر بدید روی این بذارید. من میگم نسل 12 سی پی یو نسل 12 و کورای 5 به بالا این رو روی 5 بذارن اوکی، ولی خب اگر سی پی یو تون نسل پایینتری یا یکم سی پی یو خاصی دارید مثل AMD، این رو روی Enable Custom Time Resolution بذارید بهتره و این رو دست نزنید. ولی خب بچه‌ای که اینتل دارن و اون مدل اوکیه. گزینه بعدی بچه‌ها Use Global Time Resolution Request هستش که باعث میشه کل ویندوز به هر حال با این نرم افزار تایمینگ بشه که به نظر من خوبه. میگم هر وقت رفتید تو بازی این نرم افزار رو باز کنید، پس این رو هم انیبل بکنید، یعنی تیکش رو بزنید. خب بچه‌ها اینم پولینگ ریتش هست، خیلی مهمه که چقدر چند ثانیه یه بار سیستم رو چک بکنه. سیستم های خیلی قوی گیمینگ که حالا قابلیت اوورکلاک و اینا دارن، این رو روی 500 بذارن، به هیچ وجه روی 250 نظری لگ میشه
و یا روی 1000 بذارید بمونه. بهترین حالتش 500 برای سیستما، ولی خب اگه دیدید یه لپتاپ دارید یا سیستمتون خیلی قوی نیست، این رو روی 500 نذارید، شاید لگ بندازه. روی همون 1000 بذارید بمونه. ولی خب سیستمای گیمینگ و اینا حتما روی 500 بذارید که از همه توان استفاده کنه. سی پی یو یه ذره مصرفش میره بالاها، ولی در مجموع سیستمو سریعتر، رما رو خالی میکنه بیشتر. بچه‌ها این نرم افزار برای رم کاربرد داره. بچه‌ای که رمای 16 32 8 دارن خیلی نرم افزار به دردشون میخوره. رمای 64 به بالا فقط شاید یه ذره تو سرعت لود کمکشون بکنه، اونم خیلی کوچیک، ولی خب استفاده کنید، چیز باحالیه. ولی این تنظیمات رو درست بچینید. این رو هم اگه میخواید همون لحظه رمتون خالی بشه میزنید، دستی انجام میده. اگه این رو استارت بکنید به طور اتوماتیک کار رو انجام میده و استارت میکنید و هر وقت که بازیتون تموم شد استاپش میکنید و کلا نرم افزار رو میبندید. شاید اینجا مینیمایز بشه، اینجا هم اگزیتش کنید که کامل نرم افزار بسته بشه. یکی دیگه از این نرم افزارها بچا نرم افزار MSI Afterburner هستش که به شما کمک میکنه کارت گرافیکتون دماش همیشه متعادل بمونه. میتونید باهاش آندرولتینا هم بکنید که من توصیه نمیکنم، اگه بلد نیستید انجام بدید. من قبلا یه ویدیوی کامل در مورد نرم افزار MSI و آموزش خنک‌سازی کارت گرافیک توش دادم که میتونید برید اون ویدیو رو ببینید. پس ما توی این ویدیو به این بخش نمیپردازیم. خب بچه نرم افزار بعدی که میتونه خیلی کمک حال بچه‌ای که سیستمای ضعیف دارن بشه، نرم افزار پروکسز لازو هستش اگر درست تلفظ کرده باشم و من دانلودش کردم، نصبش هم میکنم تا سریع. فکر نمیکنم چیز خاصی داشته باشه اینجا که بخوایم دستکاریش بکنم. خب بچه این نرم افزار خیلی میتونه به دردتون بخوره. نرم افزار کم حجمی هم هست. باید بازیتون رو رام بکنید اول از هر چیزی و بعدش به بخش مین بیاید. وقتی بازی ران هستش مطمئن باشید که اکتیو پاور پروفایلتون روی های پرفورمنس باشه و بخش بعدیش بچه این پرو بالانس حتما اینیبل باشه. اگه سیستماتون خیلی ضعیفه و لپتاپ دارید این رو اینیبل بکنید. اگه سیستماتون قویه این اینیبل یا دیزیبلش زیاد تأثیری روی عملکرد سیستمتون نداره. این پرفورمنس مود رو هم اینیبل بکنید که به طور پیش‌فرض خودش اینیبله، ولی خب چک کنید ببینید برای شما هم انیبل باشه و اوکیه. بعد بچه چی کار میکنید؟ ببینید اینجا یه آل پروسسور داریم، یه اکتیو پروسسور. این نرم افزارهایی هستش که تو سیستم ما ران هستش و منابع ما رو نشون میده. خب بعد از اینکه به این بخش اومدید بازیتون رو پیدا کنید. حالا من مثلا بر فرض مثال OBS هم مثلا یکی از بازیام مثلا وارزونه آیکونش و اسمش رو میزنید، کلیک راست بکنید روش و سی پی یو پیوریتی رو روی بخش کورنتش برید و این رو همیشه روی های بذارید، روی ریل تایم هم نذارید هایست، ولی روی های بذارید بمونه. خب بچه بخش بعدیش اینه که چک کنید بوستش هم تو بخش کورنت آن باشه. پاور پروفایلش رو بچه روی های پرفورمنس بذارید همون بازی رو. بقیه رو دست نزنید. اگر نرم افزاری دارید که مجبورید رام بمونه وقتی دارید بازی میکنید ولی نمیخواید زیاد پردازشتون رو به تأخیر بندازه، فقط کافیه این بوستش رو آف بکنید دیگه، بقیه‌شو زیاد دست نزنید. میشه از اینم اپتیمایز ترش کرد ولی خب همین کافیه. خب بچه نکته آخر قبل از اینکه این نرم افزارها رو نصب بکنید و ازشون استفاده بکنید بهتون پیشنهاد میکنم این دوتا ویدیو رو حتما ببینید که برای خود تنظیمات ویندوز میتونه خیلی کمکتون بکنه، ویندوزتون رو خیلی سریعتر بکنه. بعد از این نرم افزارها استفاده بکنید. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. ساب بچه ساب یادتون نره. خیلی دوستتون دارم. ویدیو رو هم لایک کنید همه الان تا ویدیو بعدی و آموزش دیگه. همتون رو به خدای بزرگ میسپارم.